چاقوی پیرمرد آروم روی گلوی امیر کشیده شد. نرگس و امیر با هم فرار کردن توی ماشین. ماشین خاموش شد. استارت نمیخورد. همه جا رو یک سکوت مرگبار گرفت. شما هم اگه تجربه یا داستان ترسناکی دارید میتونید اونو با آیدی تلگرامی که روی صفحه نوشته شده ارسال کنید. منتظر داستان‌های ترسناک شما هستیم. خلاصه بگم که از همون اولشم نباید پامو تو اون جاده میذاشتم. لعنت به اون جاده، لعنت به اون شب، لعنت به اون پیرمرد. کاشکی فقط یه ذره عقل داشتم. همه چیز از یک سفر معمولی شروع شد. من و نرگس خانومم بعد از یه هفته شلوغ کاری تصمیم گرفتیم که آخر هفته رو بزنیم به جاده و بریم شمال، یه حال و هوایی عوض کنیم. هوا عالی بود، جاده خلوت، همه چی اوکی تا اینکه رسیدیم به یه دور همی. نرگس بهم گفت امیر من گرسنمه، یه جا نگه دار یه چیزی بخوریم. بهش گفتم خب رستوران کجاست اینجا؟ اینجا که هیچ چی نیست. همینجوری تو جاده رانندگی میکردم که یه تابلوی قدیمی و از زوار در رفته کنار جاده دیدم. روش نوشته شده بود مهمان خانه شبانه. تابلو کج و کوله بود، انگار که سالها کسی درستش نکرده بود. یه حس بدی داشتم به اونجا، ولی نرگس همیشه عاشق ماجراجویی بود. ذوق کرد و گفت وای امیر بیا بریم ببینیم چطوره، شاید یه جای دنج باشه. من بهش گفتم نرگس این تابلو قدیمیه، معلوم نیست هنوز باز باشه یا نه. نرگس گفت بریم دیگه، حداقلش بسته است، یا برمیگردیم دیگه. منم مثل احمقا فرمونو چرخوندم تو اون سمت جاده فرعی. جاده اصلی رو ول کردم و رفتم تو یک جاده‌ای که همه چی رو قرار بود عوض کنه. چراغای ماشین فقط چند متر جلوتر رو روشن میکرد و اطرافمون پر از درختای خشک و سایه های عجیب و غریب بود. سکوت سنگینی رو اونجا پر کرده بود، طوری که صدای باد توی شاخها غیر عادی بود. بعد از چند دقیقه یه خونه قدیمی و ترسناک از بین درختها سر و کلش پیدا شد. نور زرد و کم سو از پنجره‌های کوچیک سوسو میزد. من به نرگس گفتم اینجا چیه؟ حس خوبی ندارم بهشا. نرگس با هیجان گفت خیلی خفنه، انگار مثل فیلم‌های ترسناکه. از ماشین پیاده شدیم. یه سگ لاغر و سیاه از کنار کلبه بلند شد و با صدای زوزه‌طور به ما نگاه کرد. بدنم سرد شد، پیشونیم پر از عرق شد. سگا همیشه حیوانای حساسی هن. در زدم. چند لحظه بعد یه پیرمرد با یه ریش بلند و لباسای کهنه در رو باز کرد. یه جوری نگامون میکرد که انگار منتظرمون بوده. پیرمرد با صدای گرفته و لهجه شمالی گفت بفرمایید داخل، مسافرها همیشه شب میرسن. یه لحظه دلم ریخت. همیشه یعنی چی؟ من بهش گفتم رستوران دارید؟ ما فقط میخوایم یه چیزی بخوریم. پیرمرد گفت البته غذا حاضره. بدون اینکه حتی ازمون بپرسه چی میخوایم رفتیم تو. نرگس شونمو هل داد و گفت بیا بریم تو دیگه. من گفتم نرگس یه حسی بهم میگه نریم. نرگس گفت امیر داری زیادی ترسناک میشی. گرسنمه، بیا بریم تو. ترسو. کلبه کوچیک بود، بوی نم و چوب پوسیده میداد. یه میز پلاستیکی قدیمی وسط اتاق بود و یه چراغ زرد که یه عالمه پشه دورش میچرخیدن. پیرمرد یه سینی غذا آورد، گفت بفرمایید گوشت تازه. یه بشقاب پر از سیک‌های گوشت سرخ شده گذاشت جلومون. رنگش یکم عجیب بود ولی گشنه بودیم. نرگس اولین لقمه رو برداشت. منم یه لحظه دستم رو نگه داشتم. چیزی ته دلم میگفت نخور، ولی نرگس با لذت لقمه‌ش رو میجوید. من یه تیکه برداشتم و گذاشتم دهنم. طعم عجیبی داشت، یه مزه خاص که تو زندگیم تا حالا نخورده بودم. ولی اون لحظه برام مهم نبود. همه چی خوب بود تا اینکه نرگس چشمش به یک چیزی افتاد که چنگالش از دستش افتاد. نرگس با صدای لرزون گفت امیر این چیه؟ دهنم خوش شد. توی غذامون یه تیکه ناخن شکسته بود. دست نرگس میلرزید. ناخن رو با وحشت از توی غذا برداشت. چشماش گرد شده بود. یه لحظه حس کردم قفسه سینم داره محکم میکوبه. سرم آروم آوردم بالا. یواشکی یه نگاهی به پیرمرد انداختم. لبخند محو روی لباش بود، ولی چشماش، یه چیزی توی چشماش بود که انگار داشت از تو زل میزد بهم.
یه جوری که حس کردم از تو مغزم خبر داره. نرگس که شوکه شده بود یهو از جاش بلند شد و گفت امیر دیرمون شده دیگه، منم سیر شدم، باید بریم دیگه. منم که دست کمی از اون نداشتم سری بلند شدم، اما پیرمرد اصلا تکون نخورد، همون جوری نشسته بود. با همون لبخند کمرنگش گفت نوش جان، ولی هنوز شام تموم نشده. یه لحظه حس کردم کل ترس بدنمو گرفت، عرق سرد روی پیشونیم بیشتر شد. من گفتم نه ما باید بریم، دیرمون شده. پیرمرد چشماش رفت روی نرگس، توی سایه های ضعیف اون چراغ زرد انگار یه برق شیطانی توی چشماش بود. پیرمرد با صدای آروم گفت راهی نیستا. یه لحظه همه چی توی سکوت فرو رفت. بعد یه صدای عجیب از پشت سر پیرمرد بلند شد، یک صدای سنگین، انگار یه چیزی داشت از توی زمین تکون میخورد. نرگس یهو جیغ زد و عقب پرید. منم سریع چرخیدم و یه چیزی دیدم که هنوز کابوس شبامه. یه در چوبی روی زمین بود، آروم آروم داشت باز میشد، انگار کسی اون زیر داشت در رو فشار میداد. یه دست لاغر و کثیف از لای در بیرون زده بود. بعد یه ناله خفه اومد، گفت کمک. نرگس پشت سرم قایم شد و صداش میلرزید. گفت امیر اون چیه؟ دیگه مطمئن شدم که اینجا جای موندن نیست. دست نرگس رو گرفتم و دویدم سمت در، ولی پیرمرد از جاش پرید و جلوی در ایستاد. گفت هیچ کس از اینجا زنده نمیره. دستش یهو رفت سمت کمربندش. من یه چیز براق فلزی رو دیدم، یه چاقوی بلند و زنگ زده. حس کردم بدنم قفل شده، ولی نرگس از ترس یه قدم عقب رفت، پاش گیر کرد به میز و با سر و صدا افتاد زمین. پیرمرد حواسش به اون قدر پرت شد، همون لحظه با تمام قدرت لگد زدم به شکمش. پیرمرد پر شد عقب و خورد به دیوار. من داد زدم بدو نرگس، زود باش. نرگس از جا پرید و دویدیم سمت در و در رو محکم باز کردیم، ولی درست همون لحظه سگ سیاه از بیرون پرید جلوی در و با یه قرقر وحشی دندوناشو نشون داد. نرگس وحشت زده گفت امیر نمیذاره بریم. سگ نعره کشید و پرید سمت ما. من سریع یه صندلی از کنار میز برداشتم و گرفتم جلوشو. سگ با وحشیگری افتاد به جون صندلی و همون لحظه نرگس دوید بیرون. منم دویدم دنبالش، ولی همون که پامو گذاشتم بیرون، پیرمرد از پشت سرم یه ضربه محکم با چاقو زد به کمرم. درد مثل یه موج سنگین از پشت سرم رد شد. همه چی برام تار شد، اما فقط یه چیزی توی سرم میچرخید. نرگس باید زنده بمونه. با آخرین توانم طعنه‌ای زدم به پیرمرد و افتادم بیرون. نرگس جیغ زد و دستمو گرفت. هر دومون با تمام سرعت دویدیم سمت ماشین. به ماشین که رسیدیم نرگس درو باز کرد و پرید تو. منم رفتم پشت فرمون، دستام میلرزید. سویچو چرخوندم، لعنتی روشن نمیشد. پیرمرد با چاقوی خونی کشون از کلبه بیرون اومد. چشماش از شدت جنون برق میزد. پیرمرد با خنده خفه گفت هیچ راه فراری نیست. دوباره استارت زدم، اما این دفعه روشن نشد. بازم سگ با یه نعره وحشی دوید سمت ماشین. نرگس گریه میکرد. امیر خواهش میکنم. دیگه داشتم امیدم و از دست میدادم که یه دفعه ماشین روشن شد. گازو تا ته فشار دادم. چرخ روی زمین لیز خورد. بعد مثل یه گلوله آتیش از جا کنده شدیم و توی جاده تاریک با نهایت سرعت رفتیم. پیرمرد با چاقوی توی دستش توی آینه بغل محو شد. نرگس با گریه سرش رو توی دستهاش گرفته بود. قلبم مثل دیوونه ها میزد. کمرم از شدت درد میسوخت، ولی مهم نبود. مهم این بود که زنده ایم، یا حداقل فکر میکردیم که زنده ایم. نرگس هنوزم شوکه بود. اشکاش روی گونه‌اش میریخت. دستاش روی صورتش بود. آروم زیر لب گفت ما مردیم امیر، ما زنده نیستیم. اون لعنتی ولمون نمیکنه. بهش نگاه کردم. چشماش هنوز از ترس گشاد شده بود. بهش گفتم چرا نگو نرگس، ما فرار کردیم، زنده ایم. اما واقعا زنده بودیم. یه حس عجیب توی دلم بود، حسی که میگفت اون بازم بر میگرده. فشار دادم روی گاز پامو. خواستم هر چی زودتر از اون جاده دور بشیم، ولی هر چی میرفتیم بازم همون درخت‌ها، همون تاریکی. لعنت به این جاده، چرا تموم نمیشه؟ نگاهی به کیلومتر شمار انداختم.
باورم نمیشد. نرگس با صدای لرزون گفت امیر چرا هنوز توی جاده ایم؟ واقعا نمیدونم. از اون کلبه لعنتی حداقل 20 دقیقه بود که با سرعت بالا حرکت میکردیم، ولی توی کیلومتر شمار فقط 5 کیلومتر جلو رفته بود. تازه اونم واقعا جلو رفته باشه. یه حسی بهم میگفت این جاده یه جاده معمولی نیست. من گفتم نرگس یه چیزی درست نیست. ما انگار تو این یه حلقه گیر افتادیم. سرشو بلند کرد و با وحشت بهم نگاه کرد. گفت امیر یعنی ما هنوز توی اون جاده ایم؟ من گفتم نه ما فرار کردیم، ولی نمیدونم. نرگس با ترس از پنجره بیرون رو نگاه کرد. توی نور ضعیف چراغای ماشین سایه های عجیبی بین درخت‌ها میرقصیدن، اما یه چیز دیگه هم بود. اون کنار جاده توی تاریکی ایستاده بود. ما رو نگاه کرد. پیرمرد، همون پیرمرد که پشت سرمون توی کلبه میموند، همون که باید مرده باشه، ولی اونجا بود کنار جاده با یه لبخند شیطانی. چشماش مثل یه تیکه زغال خاموش ولی پر از مرگ. نرگس شیخ کشید و گفت امیر اونجاست. سرمو برگردوندم ولی هیچ کس نبود. ترمزو تا ته فشار دادم. ماشین توی جاده سر خورد و ایستاد. صدای نفس‌های وحشت زده نرگس توی سکوت ماشین میپیچید. من گفتم دیدیش؟ نرگس گفت آره اونجا بود، داشت بهمون نگاه میکرد. سرمو چرخوندم ولی کنار جاده فقط تاریکی مطلق بود، دیگه هیچی نمیدیدم. یا شاید اون چیزی که نرگس دیده بود هیچ وقت توی نور قابل دیدن نبود. من فقط سعی کردم نفس عمیقی بکشم و آروم باشم. دوباره راه افتادم. این بار دستام از ترس دور فرمون صفر شده بود، اما هنوز اون حس باهام بود، ولم نکرده بود. اون حس که انگار یه چیزی پشت سرمونه، انگار یه چیزی، یه موجودی، یه سایه‌ای داره ما رو دنبال میکنه. نرگس آروم گفت امیر میخوام از این کابوس بیدار شم. زیر لب گفتم ما هنوز توی کابوس نیستیم نرگس، کابوس واقعی هنوز شروع نشده. چیزی نگفت، فقط زل زد به جاده. چند دقیقه توی سکوت رانندگی کردیم. بعد یه نور از دور پیدا شد، یه چیزی که امید توی دلم آورد. من گفتم نرگس نگاه کن، یه کامیون قدیمی با چراغای زرد داشت از دور می اومد. با تمام وجودم پدال گاز و فشار دادم و رفتم سمتش. من گفتم باید متوقفش کنیم، شاید بتونه کمکمون کنه. نرگس سریع از پنجره دستشو بیرون برد و شروع کرد به تکون دادن. نرگس گفت کمک، لطفاً کمکمون کن. کامیون آرومتر شد. انگار راننده فهمیده بود که مشکلی پیش اومده، ولی درست وقتی که ماشین به ما نزدیک شد، با اون کامیون به ما رسید، یه چیزی رو حس کردم. یه حس عجیب. نور چراغاش نور زرد نبود، یه جور قرمز تیره بود، یه قرمزی که انگار از خود جهنم می اومد. سرم آوردم بالا تا راننده رو ببینم و همون لحظه یه چیزی توی ذهنم منفجر شد. راننده همون پیرمرد بود، با همون چشمای سیاه و همون لبخند شیطانی و همون چاقوی زنگ زده‌ای توی جیبش. نرگس جیغ کشید امیر گاز بده، اون خودشه، گاز بده. اما دیگه دیر شده بود. کامیون با یه صدای گوشخراش چرخید و مستقیم جلوی ماشین ما قرار گرفت. یه ترمز وحشتناک کشیدن. لاستیکا توی جاده سر خوردن. بعد بوم، ماشین با شدت به گاردریل کناری خورد. همه چی چرخید. صدای جیغ نرگس توی گوشم پیچید و بعد دیگه هیچی رو ندیدم. همه چی تاریک بود. یه حس سنگین توی سرم بود. همه بدنم درد میکرد. انگار از ارتفاع وحشتناک سقوط کرده بودم. چشامو باز کردم. اولش هیچی ندیدم، فقط تاریکی. بعد کم کم سایه ها شروع به شکل گرفتن کردن. اولین چیزی که فهمیدم این بود که دیگه توی ماشین نبودم. زمین زیرم چوبی بود، با بوی نم و پوسیدگی. بوی خون توی فضا پیچیده بود. یه نور زرد و کمسو از چراغای کهنه روی سقف می اومد به روی زمین می خورد. بعد یه صدایی رو شنیدم، یه صدای سنگین، خفه، زمزمه وار، یه چیزی که مثل یه نفس یه موجود نامرئی توی گوشم می پیچید. اون صدای نامفهوم گفت بیدار شو. بالاخره بیدار شد. نفسم بند اومد. خواستم تکون بخورم ولی دستام بسته بود. با یه تناب زخیم دستامو به صندلی بسته بودن. داد زدم نرگس کجاست؟ وحشت زده دور و برمو نگاه کردم. نرگس باید اینجا باشه. باید.
بعد یهو دیدمش. چند متر طرفتر روی زمین افتاده بود. موهاش روی صورتش ریخته بود و بدنش نیمه جون بود، ولی زنده بود. دست و پاش بسته بود، همونطور که من بودم. من داد زدم: نرگس، نرگس، بیدار شو. اونم آروم ناله کرد و سرشو تکون داد. صداش گرفته و ضعیف بود. گفت: امیر. نفس راحتی کشیدم که زنده است، ولی همون لحظه یه صدای دیگه اومد. پیرمرد. گفت: بالاخره بیدار شدین؟ نفسمو توی سینم حبس کردم. آروم سرمو چرخوندم. اون لعنتی کنارم ایستاده، همون پیرمرد، همون چشمای سیاه، همون چاقوی زنگ زده. ولی حالا یه چیزی توی قیافش فرق داشت. انگار پیرتر شده بود، صورتش ترک خورده بود، انگار داشت از هم می پاشید، ولی چشماش هنوز زنده بود، زنده و وحشی. پیرمرد گفت: همه مسافرها یه شب به اینجا میرسن، یک شب مهمون من میشن. دستش رفت روی چاقو، آروم کشیدش بیرون. نور زرد چراغا روی تیغه زنگ زدش برق زد. من گفتم: ما رو ول کن، تو کی هستی؟ لبخند زد و گفت: من. با صدای آرومتر گفت: من فقط یه نگهبانم، یه دروازه‌بان، و شما وارد دنیای من شدید. نرگس با صدای لرزون گفت: خواهش میکنم بذار بریم. پیرمرد یه قدم نزدیکتر شد. حالا درست روبرون بود. دستش آورد جلو، نوک چاقو رو گذاشت زیر چونم و سرم آروم بلند کرد. پیرمرد گفت: یه بار فرار کردین، ولی از اینجا هیچ کس زنده نمیره. بعد با یه حرکت سریع چاقو رو برد بالا و همون لحظه درد وحشتناک توی بازوم پیچید. احساس کردم چاقو توی گوشتم فرو رفته. خون از بازوم ریخت روی زمین. جیغ نرگس فضا رو پر کرد. ولی اون لحظه فقط یه چیزی توی ذهنم بود: باید فرار کنیم. به سختی دستم و حرکت دادم. تنابا رو شل کرده بودم، هنوزم بسته بود، ولی اونقدر صفر نبود که نتونم تکون بخورم. همون لحظه پیرمرد یه لحظه برگشت سمت نرگس. فرصت بود. با تمام توانم دستم از تناب کشیدم. پوست دستم ساییده شد. درد مثل آتیش از بین انگشتام رد شد، ولی دیگه مهم نبود. دستم آزاد شد. قبل از اینکه پیرمرد بفهمه چی شده، با یه حرکت صندلی رو بلند کردم و با تمام زورم کوبیدم توی سرش. صدای ترک خوردن استخوناشو شنیدم. پیرمرد با یه ناله بلند به عقب پر شد. چاقوش از دستش افتاد. نرگس هنوز توی شوک بود. سری رفتم سمتش. تناب دست و پاشو باز کردم. من گفتم: نرگس، باید بریم، هر چه سریعتر. اون فقط سرشو تکون داد. نفسش به شمار افتاده بود، اما وقت نبود. پیرمرد روی زمین افتاده بود. خون از گوشه سرش جاری بود، اما هنوز نمرده بود. نفس میکشید، ولی به سختی. باید از اونجا میزدیم بیرون قبل از اینکه دوباره بلند شه. در چوبی رو با لگد باز کردم. هوا هنوز تاریک بود. مه غلیظی اطراف کلبه رو گرفته بود. دور و برم رو نگاه کردم. ماشینم هنوز اونجا بود، درست کنار درختا. دویدم سمتش. نرگس به سختی راه میرفت، اما دوید. هر دومون تا میتونستیم سریع حرکت کردیم. رسیدیم به ماشین. در رو باز کردم. نرگس پرید توی ماشین و منم نشستم پشت فرمون. دستام هنوز درد میکرد و میلرزید، ولی باید گاز میدادم. سویچا سر جاش بود. استارت زدم. نه، باز نه. نرگس با وحشت گفت: امیر، خواهش میکنم. دوباره استارت زدم. همون لحظه صدای کشیده شدن پا روی خاک و شنیدم. پیرمرد داشت از کلبه بیرون می اومد و حالا دیگه یک پیرمرد معمولی نبود. بدنش کج شده بود، سرش به یه طرف خم بود، مثل یه عروسک شکسته. چشماش سیاه تر از قبل و پوستش کبود شده بود. با یه لبخند هنوز همون بود. دوباره استارت زدم. ماشین روشن شد. بدون لحظه ای تردید گاز و تا ته فشار دادم. ماشین دوباره مثل گلوله از جا کنده شد. پیرمرد یه نعره گوش خراش کشید و از توی آینه دیدمش که دستاشو بالا برد. چشماش یه لحظه قرمز شد و بعد همه چی توی تاریکی فرو رفت. 10 دقیقه رانندگی کردم. یهو دیدم چراغ بنزین ماشین روشن شد. ماشین وسط جاده خاموش شد. همه جا تاریک، هوا تاریک، همه چی تاریک. فقط یه حس باهام بود که میگفت این بار دیگه واقعا سمومه. یهو دیدم پیرمرد درست کنار جاده واساده. انگار زمان متوقف شده. لبخندش همون بود. دستاش
انگار 1000 سال توی قبر پوسیده. کم کم بالا رفت و مستقیم به ما اشاره کرد. نرگس کنارم خشکش شده بود، لباش میلرزید، ولی دیگه صدایی ازش در نمی اومد. من نفس نمی کشیدم. میدونستم اگه یه بار دیگه اون چاقوی زنگ زدهشو بلند کنه کارم تمومه. بعد یه چیز جاده رو لرزوند. نور شدیدی از دور به سمت ما نزدیک شد. چراغای یه ماشین، نه یه ماشین معمولی، یه نیسان آبی. یه لحظه چشامو ریز کردم. یه نیسان آبی با سرعت از دور داشت نزدیک میشد. چراغاش جاده تاریک رو روشن کرده بود. صدای موتور قدیمی و خستش توی شب پیچیده بود. پیرمرد آروم سرشو چرخوند. انگار چیزی داشت میومد که اونم غافلگیر شده بود. چند ثانیه بعد نیسان درست کنارمون ترمز کرد. در راننده باز شد. یه مرد میان سال با ریش کم پشت و یه لباس ساده‌ای کارگری پرید بیرون. راننده با لهجه روستایی گفت آهای اینجا چه خبره؟ همین یه جمله کافی بود تا بفهمم که ما هنوز زنده ایم. پیرمرد شاقوشو پایین آورد، انگار که فهمیده بود هنوز وقتش نشده. یه قدم عقب رفت، بعد بدون هیچ حرفی سرشو پایین انداخت و توی تاریکی جاده همون جوری که اومد محو شد. من و نرگس هنوز توی شوک بودیم. نفسام به شمار افتاده بود. راننده این نیسان یه نگاه به ما کرد و بعد یه نگاه به جاده. بعد با تعجب گفت چرا این وقت شب اینجایین؟ این جاده شب رو نداره. من هنوز دستام روی فرمون خوش شده بود. چشمام از وحشت باز مونده بود. با صدای لرزون گفتم آقا ما گم شدیم. نرگس هنوز نمیتونست درست صحبت کنه. دستش روی دهنش گذاشته بود که نلرزه. راننده یه لحظه به ماشینمون نگاه کرد و گفت ماشین خاموش شده؟ فقط تونستم بگم آره. راننده دست به کمر واستاد و گفت خب برین سوارشین، میرسونمتون یه جای امن. این جاده از اون جاده است که هیچ کس نباید زیاد بمونه اینجا. لحنش عادی بود ولی یه چیزی توی حرفاش بود که دلمو آشوب کرد. انگار اونم میدونست اینجا چه خبره. من و نرگس بدون اینکه حتی یک کلمه بگیم از ماشین پیاده شدیم و به سمت نیسان رفتیم. ماشینم بعد از اون تصادف واقعا خراب شده بود. حاضر بودم همینجا ولش کنم و دیگه بر نگردم. در عقب ماشین رو باز کردیم. یه پتو انداختم روی صندلی و اشاره کرد که بشینیم. راننده گفت بشینین تا وقتی به جاده اصلی نرسیدیم سر بر نگردونین. یه لحظه بهش نگاه کردم. گفتم چرا؟ یه لحظه مکث کرد. بعد خیلی آروم و بدون اینکه نگام کنه گفت چون ممکنه یه چیزی از پشت سر هنوز نگاهتون کنه. نرگس آهسته حق کرد ولی سوار شدیم. نیسان رو افتاد جاده تاریک و پشت سر گذاشت. نور ضعیف چراغای ماشین درختای خشک کنار جاده رو مثل سایه‌های خمیده هیولا نشون میداد. راننده کم کم سرعتش رو زیاد کرد اما حتی یه بارم به آینه نگاه نکرد. منم جرأت نمی کردم برگردم عقب و نگاه کنم. نرگس آروم سرشو به شیشه تکیه داده بود ولی من نمیدونستم هنوز داره گریه میکنه یا نه. نمیدونم چند دقیقه توی سکوت گذشت، شاید 5 دقیقه، شاید 5 ساعت. بعد از دور یه نور سفید ضعیف پیدا شد. جاده اصلی، همون جاده‌ای که باید از همون اول توش میموندیم. نفس راحت کشیدم. حس کردم یه وزن چند تنی از روی بدنم برداشته شده. نیسان کنار یه میدون کنار یه تابلوی قدیمی نگه داشت. روی تابلو نوشته شده بود به شهر خوش آمدید مسافران گرامی. راننده برگشت و با یه لبخند مهربونه گفت خب اینم از این دیگه امنین. و نرگس هنوز توی شوک بود، نتونست حتی یک کلمه هم بگه. راننده دستشو کرد توی داشبورد و یه بطری آب برداشت و داد دستم. گفت بخور پسر، رنگت مثل گچ شده. دستم میرزید اما آب رو گرفتم. یه جرعه خوردم. بعد از چند لحظه با صدای گرفته گفتم آقا شما میدونستین؟ لبخندش محو شد. یه لحظه نگام کرد. بعد راننده گفت این جاده قدیمی تر از چیزیه که مردم فکر میکنن. هر چند سال یه بار یکی توش گم میشه. بعضیا بر میگردن، بعضیا هم نه. حرفشو ادامه نداد. فقط یه نگاه عمیق بهم کرد و بعد دستش روی شونم گذاشت و گفت بهتره فراموشش کنید. داستان امشبمونم تموم شد. یادتون نره این ویدیو رو لایک کنید و از من کانال ما رو سابسکرایب و نظرات خودتون رو هم درباره این داستان‌ها و ویدیوها برامون کامنت کنید. در چنگ پیرمرد بی صدا مردیم. نیسان رسید و زنده موندیم. خدا یار و نگهدارتون.